شرکت سرو اولین طرح مشارکتی رو برای تولید کاتالیست در درون کشور و بومی سازی کاتالیست متانول در پتروشیمی شیراز با مشارکت پتروشیمی انجام دادن. بسیار پروژه موفقی بود. الحمدلله الان من خوشحال هستم که شرکت سرو به عنوان یک تولید کننده در جهان مطرح است و میتونیم محصول رو به بازارهای هدفی خارج از کشور در حال عرضه کنیم.